تو نیمی نیمی منی، نیمی جسم و جان منی، آزار زار تو پیوند جاودان منی. صاحب استقلالی کشور با هنرمندان مملکت امکان داد که صنعت خود را رشد داده در عرصه بین المللی معرفی نمایند. هستند کسانی که با استقلالی کشور هم قدم بوده 20 سال باز در رشته هنر فعالیت دارند. یکی غم بر دل بس خرامم زمینم تو چون من باش، با من باش، با پرهیز دشمن باش. احمد شریفов هنرمند تاجیک ساکن ناحیه اسفرای ولایت سوغد است. او در گروه صدای ناحیه شامل بوده فعالیت هنریش همسال استقلالیت میباشد. این گروه هنری در معرفی صنعت تاجیک بیرون از مرز کشور نیز نقش گذاشته است. گروه صدا اتنوس راک میگوییم همیشه رویه‌هاشون صدایی به خود خاص مانند هیچ کس به از اگر همه مثال گروه تاجیکستان رو گوش کنید اگر قریب که همش به یادگیریش مانند رویه‌هاش اینش به اینش اینش به اینش. احمد به خودش یک آواز خاص دارد. بعد گروه صدا آهنگ و طرز اسلوبی آهنگ نویسی هاشون هم خودشون به خاص. هنرمندای محبوبه بسیار دیدم شنیدم. آهنگای شیرین و ملودی شیرین و از وطنداری و مادر و با عشق و عاشقانه و همه خیلی خواندم. برای من پسند آمد. برای همین من این کسب برای خودم قبول کردم. ما رسی رفتیم و سماره برفتیم، لانتور نیجدوارتسک برفتیم، وای برفتیم، قرقیزستان برفتیم، کنسرت ماندیم با چند گوشه کناری تاجیکستان هم میاخش بر رفت آمدیم. احمد شریفی از دوستان 6 ساله ماست که ما در طول 6 ساله که با ایشون همکاری و آشنایی داریم. سبک و سرودایی که میخونه بسیار نزدیک به ترانه‌های ایرانی و ما در طول این 6 سال تقریباً 5 یا 6 تا کلیپ داریم با هم و ترانه‌هایی که از احمد من شنیدم حالا معروفترینش نیمه نیمه منی بود و کار غریبیشو که با هم باز اجرا کردیم. بیشتری ترانه‌های ایجاد کرده این مرد هنر از شاعران کلاسیک و معاصر بوده سرشار از مهر و محبتند و هر یک صداقت به وطن، عشق پاک و اصیل، عدالت پرستی و مهرشناسی را ترغیب میکنند. من خودم به نوبه خودم همون تمام MP3 کارهای احمد جان رو بردم در ایران و بین دوستان و خویش و توارا پخش کردم و اونا استقبال گرمی کردن از کارهای احمد. خیلی دوست دارن کارهای احمد. یک کارهای نوینی هست با سبک و سیاق جدید. من کمتر دیدم از هنرمندی در تاجیکستان که بتونه اینطوری به این نحو کار کنه. هنر احمد شریفov را همکسبانش قدر میکنند و حتی هنرمندان به هنر او نظری مثبت دارند. این مرد هنر در چند برنامه‌های کنسرتی داخل و خارج کشور با همراه آوازخوان محبوب شرق اندی ترانه ایجاد کرده است که پسندی هواداران گردیده است. اندیکتی از خودم آرزو داشتیم که ما هم صحبت شویم و نزدیک شنا شویم. گفتم می‌خواستیم ما با واسطه اینترنت چند بار برآمدیم، من خودشان آمدن، پسند آمد که ما وقتی هم صحبت شدیم. باز احمد جان که همه دیگه میشناسند همکاری با اندی داشته. اندی خواننده ایرانی مقیم لس آنجلس و تقریبا آوازش هم شبیه به اندی هم هست یه مقدار که بعضی وقتا بچه‌ها میگن احمد اندی. در میدان ورزشی شهر خوجند برآمد کردیم، در دوشنبه آمفی‌تئاتر برآمد کردیم
دارم میرم به تهران خواندیم اینجا دختری بندم خواندیم. دختر بندم لب تو جوم لبم کرده به خدا، خوشگل‌ترین نام تو عاشق ترم کرده به خدا. دختر بندم لب تو جوم لبم کرده به خدا، خوشگل‌ترین نام تو عاشق ترم کرده. آینده نه فقط من، تمامی تاجیکستان تماشا کردن که مثلا اندی قطعی هر داشون همین استادیون خوجند و کنسرت برآمد کردن و در فکرم چی اندی احمدی که برتری نیست قریب کردش خیلی. البته احمد جان ممکنه که با سرودای اندی کار خودش رو شروع کرده باشه، ولی الان آواز خودش رو داره احمد. یعنی نمیشه گفت که همانندی کامل با اندی داره، آواز خودش رو داره و اون سبک و استایل خودش رو داره احمد جان. برای همین خواننده‌ای که میخواد موفق بشه حتما باید اون راه و روش خودش رو پیدا کنه. حالا برای شروع کار میتونه که مثلا از یه اسطوره، از یه دونه هنرمند دیگه پیروی بکنه، تقلید بکنه، ولی دیگه باید راه خودش رو پیدا کنه و ترانه‌های خودش رو اجرا کنه که احمد جان ماشاءالله هم شعرهای خودش رو داره، هم آهنگای خودش رو داره و فکر می‌کنم بیش از 40-50 تا کار از خودش فقط داره احمد جان. آهنگای خودتون یابید گفتم و یا خودشان، اما گفتم که شما همچون احمد شناسا شما نقص در گفتن ما امین به گپشون قبول کرده. اکورای خدا من نیمی منی برآمد با من باش آلبوم برآمد، اکورای خدا ما کو یافتوسی هم از این تو نیمی منی نیمی جسم و جان منی، آزار زار تو پیوند جاودان منی. آوازخون یا حافظ باید حتما یک ساز بنوازه، حالا یا گیتار یا کیبورد یا پیانو. یعنی در پیشرفتش خیلی تاثیر موثر و خیلی تاثیر زیادی داره. من خودم همین اسباب گیتار و همین تاردار رو من دوست می‌دارم. دوستداران سرود و ترانه‌های احمد شریفوف نه تنها در داخل کشور بلکه بیرون از آن نیز زیادند. حالا او چند ترانه جدیدی را آماده می‌کند و می‌خواهد ترانه‌های ثبت نموده‌اش هدیه باشد به 20مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان. این استعداد و این هنر رو احمد جان داره که حتی خارج از مرزهای خود تاجیکستان شناخته بشه. حالا چه کشورهای تاجیکستان، چه کشورهای هم‌مرز با تاجیکستان، چه کشورهای فارسی زبان، 100% احمد میتونه موفق باشه تو کارش. من این استعداد واقعا تو احمد همون سالهای اولی که اینجا بودم دیدم. ترانه غریبیشون رو خیلی من دوست دارم، کار زیباییه و از کارهای معروفشونه. اینم معنیش و مفهومش اینه که مال دنیا هیچ ارزشی نداره در مقابل دوستی، در مقابل هنر، در مقابل صنعت. مال دنیا خیلی نقش کم رنگ و کم موثری داره در هنر. احمد شریفوف شکرانه صاحب استقلالی وطن میکند و افتخار دارد که از نسل آریای تبار و فرهنگ آفر است. شکرانه میکنم که استقلال تاجیکستان ما یگانه شدن و همچنین تاجیکستان پیش چشم ما در ترقی کراسی ما فرق هستن که من ملتی من تاجیک هست. من میخوایم که من در تاجیکستان من میخوایم که تاجیکستان ما تمامی همین دنیا کلولا باشد. همش دانسته که تاجیکا چقدر آدمای با فرهنگ و با مدنیت و مهربان و با ایمان و زندگی خوشروی و انمی خیلی آبادی و زندگی خوشروی و همه مردمی ما مهرکتی یا دیگر رو نگاه کراسو. او اشک میرزد، اشک شادی، اشک خوشنودی، تینجی و آسایشتگی وطن و میخواد همیشه کبوتر صلح در آسمان صاف و بی‌غبار کشور بلند پرواز باشد. تاجیکستان تو افتخار ملتی برای ما مقدسه و زیب و زینتی. همیشه نیک نام بیمان، همیشه شادکام بیمان، همیشه در جهان تو جاویدان بیمان.